دوستان سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو هم بزنید. در این ویدیو میخوایم در رابطه با علائم کمبود منیزیم در بدن و منابع تأمین آن صحبت کنیم. با ما همراه باشید. امروز کمبود منیزیم به مشکل شایعی تبدیل شده است. برخی تخمین ها حاکی از آن است که 90% افراد از کمبود منیزیم رنج میبرند. منیزیم بیش از 300 واکنش بیوشیمیایی در بدن دخالت دارد و بر فشار خون، سوخت و ساز، عملکرد دستگاه ایمنی و بسیاری از جنبه‌های سلامتی تاثیرگذار است. برخی متخصصین معتقدند امروز کمبود منیزیم بزرگترین مشکل سلامتی در جهان است. آیا می‌دانید علائم کمبود منیزیم چیست؟ آیا شما در معرض خطر کمبود آن قرار دارید؟ با ادامه این ویدیو همراه فارسی مدیا باشید تا با علائم کمبود منیزیم بیشتر آشنا شوید. علل شیوع کمبود منیزیم. شیوع کمبود منیزیم دلایل مختلفی دارد. کاهش مواد مغذی موجود در خاک و به دنبال آن کمبود مواد مغذی در گیاهانی که از خاک می رویند و حیواناتی که این گیاهان را تغذیه می کنند موجب کاهش منیزیم در غذای مصرفی ما می شود. امروز در تهیه آب شهری از موادی مانند فلوراید و کلور استفاده می شود. نتیجه این امر کاهش منیزیم موجود در آب است، زیرا منیزیم با فلوراید و کلور در آب ترکیب می شود. کافئین و شکر نیز که در رژیم غذایی اکثر ما نقش پررنگی دارند، منیزیم بدن را کاهش می دهند. عامل دیگر که موجب کمبود منیزیم در بدن می شود، استرس است. با این تفاسیر، تنها درصد کمی از جمعیت جهان که نزدیک اقیانوس ها، جایی که منبع خوبی از منیزیم از زندگی می کنند، از غذاهای پرورش یافته در خاک های غنی از منیزیم استفاده می کنند. آب های سرشار از منیزیم می نوشند. استرس زیادی ندارند و مقدار مصرف شکر و کافئینشان پایین است. مشکل کمبود منیزیم هم ندارند، اما خطر کمبود منیزیم سایرین را تهدید می‌کند. مصرف کلسیم چه تأثیری بر کمبود منیزیم دارد؟ بر اساس مطالعات، مصرف زیاد کلسیم به کمبود منیزیم دامن می‌زند. با اینکه اغلب ما به اندازه کافی منیزیم مصرف نمی‌کنیم، ولی مصرف کلسیم ما بیش از حد است. کلسیم به بسیاری از غذاهای فرآوری شده مانند لبنیات و آب پرتقال اضافه می‌شود. با افزایش مقدار کلسیم در بدن فرایند کلسیفیکاسیون اتفاق می افتد. کلسیفیکاسیون به معنای تجمع کلسیوم در بافت های بدن است. این پدیده به طور طبیعی در بافت استخوانی روی می دهد و موجب تشکیل استخوان می شود. اما اگر در سایر بافت های نرم مانند قلب یا رگ ها رخ بدهد، می تواند مشکلاتی برای سلامتی فرد ایجاد کند. هر کدام از سلول های بدن پمپ سدیم پتاسیم دارند که وظیفه‌اش تنظیم غلظت مواد معدنی در داخل و خارج از سلول است. کمبود منیزیم موجب اختلال در عملکرد پمپ سدیم پتاسیم می شود. با اختلال در عملکرد آن و افزایش مقدار کلسیم در بدن، این پمپ اجازه ورود مقدار زیادی کلسیم به داخل سلول را صادر می کند. کمبود منیزیم این اتفاق را تشدید می کند و در نتیجه غلظت کلسیم در داخل سلول افزایش پیدا می کند. بسیاری از مواد مغذی مانند ویتامین دی و ویتامین کا در کلسیفیکاسیون موثرند، اما مهمترین عاملی که در بروز کلسیفیکاسیون موثر است مصرف کم منیزیم است. بر اساس مطالعات دانشگاه فرامینگهام، مصرف مقدار نمک کافی منیزیم خطر بیماری های قلبی عروقی را کاهش می دهد. با توجه به نسبت صحیح کلسیم به منیزیم در بدن و عملکرد درست پمپ سدیم پتاسیم، کمبود منیزیم در بدن موجب بروز علائمی می شود. علائم کمبود منیزیم: 1. کلسیفیکاسیون سرخ رگ ها. با اینکه کلسیفیکاسیون یا جمع شدن کلسیم در یکی از بافت‌های بدن و سرخ‌رگ‌ها اولین علائم کمبود منیزیم نیست، ولی یکی از خطرناک‌ترین علائم است. کلسیفیکاسیون سرخ‌رگ‌ها که ناشی از کمبود منیزیم است، می‌تواند موجب بروز مشکلات قلبی عروقی مانند حمله قلبی شود. در نیمی از موارد، هنگام بروز حملات قلبی، برای توقف کلسیفیکاسیون و لخته‌های خون به فرد کلوریت منیزیم تزریق می‌کنند. مورد بعدی، اسپاسم و گرفتگی عضلات. یکی از مهمترین علائم کمبود منیزیم اسپاسم و گرفتگی عضلات است. همانطور که کلسیفیکاسیون باعث سختی سرخ‌رگ‌ها می‌شود، در سختی بافت عضلات مؤثر است و ممکن است موجب گرفتگی و اسپاسم عضلانی شود. مورد سوم، اضطراب و افسردگی. تحقیقات زیادی نشان می‌دهند کمبود منیزیم تأثیر بدی بر سلامت ذهنی فرد دارد. منیزیم به همراه کلسیم و گلوتامات در سیناپس بین نورون‌ها قرار دارد. مقدار مناسب کلسیم و گلوتامات به تحریکات عصبی کمک می‌کند، ولی مقادیر زیاد آنها اثرات سمی دارد. کلسیم و گلوتامات گیرنده NMDA را فعال می‌کنند، ولی منیزیم می‌تواند بدون تحریک گیرنده NMDA
بر روی آن قرار بگیرد و مانند محافظ دروازه در برابر کلسیوم و گلوتام عمل کند. بنابراین اگر دچار کمبود منیزیم شویم، محافظ دروازه از بین می رود. در نتیجه کلسیوم و گلوتامات با سرعت بیش از حد گیرنده NMDA را فعال می کنند. این پدیده در بلند مدت به نورون ها آسیب می رساند و در نهایت منجر به مرگ سلول می شود. وقتی صحبت از مغز می شود، درمان آسیب ها کار آسانی نخواهد بود. مورد چهارم، فشار خون. در مورد ارتباط فشار خون بالا با کمبود منیزیم، مطالعات دقیقی صورت گرفته است. بر اساس مطالعاتی که در دانشگاه هاروارد بر روی 70,000 نفر صورت گرفت، مشاهده شد کسانی که بیشترین مقدار منیزیم را دریافت می‌کنند، بهترین میزان فشار خون را دارند. بر اساس فراتحلیلی یا جمع‌آوری داده‌های حاصل از پژوهش‌های مختلف و تحلیل آنها به عنوان یک مجموعه که در این زمینه صورت گرفته است، مصرف مکمل‌های منیزیم بر کاهش فشار خون مؤثر است. بر اساس مطالعه دانشگاه مینسوتا، خطر فشار خون بالا در زنانی که منیزیم کافی مصرف می‌کنند 70% کمتر است. مورد پنجم، مشکلات هورمونی. کاهش منیزیم موجب افزایش هورمون‌های استروژن و پروستوژن می‌شود. زنان باردار از گرفتگی‌های پاهایشان شکایت می‌کنند. این مشکل و مشکلاتی ناشی از سندرم پیش از قاعدگی زمانی بروز می‌کند که سطح هورمون‌های استروژن و پروستوژن بالاست و مقدار منیزیم کم است. شکلات منبع خوبی از منیزیم است و به نظر می رسد هوس خوردن شکلات از نشانه های کمبود منیزیم می باشد. گرفتگی عضلات ناشی از چرخه های عادت ماهانه می تواند با سطح منیزیم بدن در ارتباط باشد. کارولاین دین در کتاب معجزه منیزیم توصیه می کند زنانی که سندرم پیش از قاعدگی دارند یا از گرفتگی ها شکایت می کنند، بهتر است قبل از شروع علائم منیزیم مصرف کنند. مورد بعدی، مشکلات در دوران بارداری. میزان منیزیم می تواند بر سلامت و خلق و خوی زنان در دوران بارداری تأثیر چشمگیری داشته باشد. بعضی اوقات از منیزیم برای کاهش فشار خون و گرفتگی عضلات ناشی از بارداری و پیشگیری از زایمان زودرس و سردردهای مرتبط با آن استفاده می شود. مورد بعدی، مشکلات خواب. بروز مشکلات خواب می تواند از علائم کمبود منیزیم باشد. اغلب مشکلات خواب بلافاصله پس از مصرف منیزیم از بین می رود. منیزیم به آرامش جسم و ذهن کمک می کند و در داشتن یک خواب مناسب مؤثر است. منیزیم به عملکرد مناسب گیرنده های گاما یا GABA در مغز کمک می کند. این گیرنده ها انتقال دهنده های عصبی هستند که باعث آرامش مغز می شوند. مورد هشتم، کاهش انرژی. منیزیم در بروز واکنش هایی که موجب تولید انرژی ATP در سلول ها می شود نقش دارد. ATP یا آدنوزین شکل عمده انرژی در سلول هاست و برای فعال شدن باید به یون منیزیم متصل شود. به عبارتی بدون منیزیم شما در سطح سلولی انرژی نخواهید داشت. این امر می تواند باعث خستگی، کمبود انرژی، بیحالی و سایر مشکلات شود. بریم سراغ مورد بعدی، سلامت استخوان ها. از گذشته کلسیم به عنوان مهمترین ماده معدنی برای سلامت استخوان ها شناخته شده است. اما اهمیت منیزیم اگر بیش از کلسیم نباشد کمتر از آن هم نیست. در صورت کمبود منیزیم، مشکلاتی که گفته می شود در استخوان ها به وجود می آید. 1. جذب ویتامین دی. ویتامین دی برای آنکه بتواند به جذب کلسیم کمک کند، به منیزیم نیاز دارد. بنابراین زمانی که فرد ویتامین دی مصرف می کند، مقدار کافی منیزیم نیز مورد نیاز است. و در مورد بعدی هم، استفاده مناسب از کلسیم. منیزیم موجب تحریک فعالیت هورمون کلسیتونین می شود. کلسیتونین کلسیم را از عضلات و بافت‌های نرم خارج می کند و به استخوان ها می برد. بنابراین از خطر کلسیفیکاسیون نابجا می کاهد. این موضوع به خوبی توضیح می دهد که چرا منیزیم احتمال بروز حمله قلبی، پوکی استخوان، التهاب مفصل و سنگ کلیه را کاهش می دهد. و در آخر بریم سراغ مورد آخر، کمبود سایر مواد معدنی. بسیاری از ویتامین ها و مواد معدنی بر یکدیگر اثر همافزایی دارند و در این بین منیزیم مهمترین مواد معدنی است. منیزیم برای بهره‌مندی مناسب بدن از کلسیم، پتاسیم، ویتامین کا، ویتامین دی و سایر مواد مغذی مورد نیاز است. استعمال خارجی منیزیم بر روی پوست باعث می شود بدن منیزیم مورد نیازش را جذب کند. حالا بریم سراغ 10 غذای سرشار از منیزیم. مورد اول، اسفناج. مورد دوم، برگ چغندر. مورد سوم، تخم کدو. مورد چهارم، ماست. مورد پنجم، بادام. مورد ششم، لوبیای سیاه. مورد هفتم، آووکادو.
مورد هشتم انجیر، مورد نهم شکلات تلخ و در آخر هم مورد دهم موز. ممنونم که با فارسی مدیا همراه ما بودید. لطفا ما رو سابسکرایب کنید. شب و روزتون خوش.